خب الان بعد از استراحتی که همه با هم کردیم خوش اومدین به قسمت دوم برنامه امروز. بله، بعد از چند هفته غیبت دوباره پانتا با ماست در استودیو. به به، خوش اومدی پانتا جون. مرسی کسرا، مرسی مرجان. درود بر شما. میخوایم بریم یه سری بزنیم به مجله های 40-50 سال اخیر و ببینیم که موضوعات مطرح اون روزا در اون سالا در عرصه اجتماعی و فرهنگی و هنری چیا بوده. میخوام امروز از یک مسئله زنانه شروع کنم و از سال 1349 که توی مجله اطلاعات هفتگی میبینم که خانمهای اروپا و آمریکا تظاهراتی تشکیل دادن در دفاع از مینی ژوب. توی این تظاهرات پلاکاردهای دستشون بوده و میگفتن که چرا ما باید پاهامونو زیر دامنهای بلند قایم کنیم و در آخر تظاهرات هم هیئت مدیره تظاهر کننده ها یه قصنامه ای رو میخونه که با این جمله شروع میشه: به مینی ژوب وفادار باشید. و بعد توی همون اطلاعات هفتگی تبلیغ یک و یک رو میبینید، آبلیمو یک و یک در ایران اینطوری تبلیغ میشده. بریم چند سال بعد، سال 1352، توی صفحه آقای مزاحم اطلاعات هفتگی میبینم که از ستارگان چیزهایی نوشتن و حالا چیزی که توجه منو جلب کردش در مورد چطوری دست دادنه که خانم پوری بنایی توی محفلی داشته دست میداده و بقیه میخواسته بره، میرسه با آقای عباس شبابی تهیه کننده معروف و این عکاس مجله اطلاعات هفتگی این عکس رو میگیره سری و بعد یه سری خیلی با خوشسوقی تمام زیرش نوشته خواسته دستورالعملیه، دستورالعمل از اینکه چطوری دست بدی. نوشته که اولا که خدنگ بیستید، همچنین سیخ مثل مار کبرا، باشم یک سیگاری به دست بگیرید در دست چپ مثل مشعل المپیک، باشم این زلفاتون رو یکم همچین بریزین توی پیشونیتون و چشماتون هم یکم رویایی کنید و اینا، بعد این دست رو فشار بدید، همین در حال فشار دادن یه نمه اینطوری بکشید مثلا در حال افتادن. خواهد اینطوری خانم پوری بنایی میبینید که خم شده و عباس شبابی اینطوری وایستاده. این دست دادن تو ایران توجه منو جلب کرد چون همیشه داستانی داره دیگه، یه ماجرایی همیشه تو این دست دادن هستش، حالا چه خانوم باشی چه آقا، دست دادنه یکم همیشه از یه حساسه. اینه که دست از عکس از دست دادن بگیرید، از مواقعی که قرار دست داده بشه هست یا مثلا یه دست هست نیست دیگه، چیز دیگه نیست. خلاصه منتظر عکساتون هستم. این هم تبلیغ توک مجله جوانان سال 1357. بفرمایید توک. صحبت‌های امروزمو با یک تبلیغ تمام می‌کنم. و تبلیغ ماشین آریا، ماشین اون سال 1349 این شکلی بوده. اینم از تونل زمان. الان پانتاجون داشت در مورد تظاهرات اون زمان توضیح میداد که زنا با مینی ژوب داشتن اعتراض میکردن در موردش. بعد الانم یاد تظاهرات لندن افتادم که با چوب و چماق میاد. به هر حال اون زمان شانس ما به این دوره رسیدیم تا دیگه شما رسیدیم.